خب دوستان عزیز، سلام مجدد. خیلی خوشحالم که این فرصت پیش آمد تا با دوستمون آقای فرامرز بختیاری صحبت کنیم. ایشون وقتی من گفتم فرامرز بختیار گفت نه بختیاری، گفت نه همینجا صبر کن، مشکل از همینجا شروع شده که ما حتی اسممون یا اینها رو هم مردم درست نمیدونن و درست نمیگن. بذارید من با ایشون سلامی کنم و بهشون خوش آمد بگم به تلویزیون مردم. من ایشون رو مدت‌ها از طریق فیسبوک و نوشته هاشون میشناسم و میدونم مورد حمله قرار میگیرن، ولی ایشون با صبر و شکیبایی همیشه پاسخ دادن. از ایشون ممنون هستم. آقای بختیار، لطف کنید خودتون رو معرفی کنید به طور کوتاه 2-3 دقیقه و برای ما بگید شما کی هستید، تخصصتون چیه، تا بعد در رابطه با این جریانات اخیر بیشتر از شما سوال کنیم و صحبت کنیم. میکروفون در اختیار شماست و من هم مثل بینندگان سراپا گوش. بفرمایید. با تشکر از شما آقای سروی از اینکه این تریبون رو در اختیار ما گذاشتین در مدت کوتاهی. من فرامرز بختیار هستم و در رشته علوم سیاسی درس خوندم در همون آمریکایی که شما هستین، در شهر بالتیمور بودم من. تقریبا بله، در دانشگاه بالتیمور در رشته علوم سیاسی و از نظر خانوادگی هم از نوادگان سرداران بختیاری در عصر مشروطیت هستم و دقیق‌تر بخوام بگم از نوادگان سردار معظم و امیر مفخم. و مدت‌ها بعد از تحصیلات رفتم ایران و مشکلاتی که اونجا به وجود آمدم و در آلمان 10-15 سالی هست که در آلمان پناهنده هستم و بیشتر مطالعات من و پژوهش‌های من در رابطه با جوامع ایلی عشایری و گروه‌های اتنیکی در خاورمیانه و ایران هست و خیلی از این مسائلی که این روزها اتفاق میفته اینها رو ما سعی میکنیم که یک برخورد سطحی و موردی نداشته باشیم و اینها رو ریشه یابی کنیم و به دنبال علتها باشیم. در همین رابطه که الان بختیاری ها یک اعتراضاتی رو شروع کردن، باعث شده که یه مقدار توجه تمام هموطنان ایرانی ما به بختیاری ها جلب بشه و از ما میخوان که راجع به تاریخ بختیاری، جغرافی بختیاری سوال از ما میکنن و خیلی ها اصلا تعجب کردن که چگونه بختیاری ها در این وقایع اخیری که سعی میکردن مردم رو بشورونن در رابطه با جنبش های اصلاح طلبی، در رابطه با جنبش سبز، در رابطه با این خواسته های کاذبی که بعضی وقتا اپوزیسیون خارج از کشور دیکته میکرد برای رفراندوم، برای انتخابات و این قبیل چیزها، چرا بختیاری ها شرکت نمی کردن؟ اما به یک باره اینطور بیرون ریختن و با این شور و هیجان و ما به اینها گفتیم که خب همین این موضوع خودش نشانگر این است که جوامع مختلفی در ایران هست و ایران از قومیت‌ها و ملیت‌های مختلفی تشکیل شده و اینها هر کدام فرهنگ‌های متفاوت، زبان‌های متفاوتی دارن و این تکثر قومی در ایران، این تکثر فرهنگی، تکثر زبانی باید که به رسمیت شناخته میشد، باید که به طور متقابل مورد شناسایی قرار می گرفت. در یک چنین کشور کثیرالاقوامی وقتی که یک دولت انحصارگری به روی کار باشه و همه قدرت و ثروت و
در دست یک اقلیتی قرار بده و به سرکوب بقیه بپردازه، خب نتیجهش همین میشه که ما امروزه میبینیم تمام این ناهنجاری هایی که شما امروز در ایران شاهد هستید، چه در بعد سیاسی، چه در بعد اقتصادی، فرهنگی، اجتماعی و اخلاقی، همه ریشه در این فرهنگ ستیزی و این ستیز با اقوام ایرانی داره که اینها در پیرامون ایران در انزوا قرار گرفتن. هیچ گونه بودجه عمرانی صرف اینها نشد، برای اینها هیچ گونه تسهیلاتی، جاده کشی، مسکنی، بیمارستانی به وجود نیامد و از اون بودجه نفت به اینها هیچی اختصاص پیدا نکرد و اینها همواره مورد تبعیض بودن، همواره مورد بیمهری دولت‌های مرکزی قرار گرفته بودند و این مطالبات انباشته شده تا اینکه اخیراً به دنبال این بی‌حرمتی‌ها، توهین‌ها، این رژیم ملایان حاکم در تهران هم سعی کردن که تیر خلاص رو بزنن و با یک سریالی که درست میکنن یه مقدار به شخصیت سردار اسعد بختیاری که از پیشگامان انقلاب مشروطه بود و یکی از سرداران فداکاری بود که در راه مشروطیت و آزادی ایران گام‌هایی برداشت، او رو مورد سوال قرار بدن و به او توهین بکنن و همین این باعث شد که بختیاری‌ها بریزن بیرون و این نشانگر آن است که این بختیاریان با این که تا به حال مورد بیمهری قرار گرفته بودند و در فقر و بیکاری و به صورت منزوی زندگی می‌کردند، بیرون نیامدن و هیچگاه به دنبال منافع مادی نبودن. اما در جایی که اخلاقیات و اون فرهنگ اینها زیر سوال رفت و به بزرگان اینها توهین شد، اینطور خودجوش اینها بیرون آمدند و معترض شدند و در عین اعتراضات هیچ گونه فحاشی نکردند، هیچ گونه تخریبی نکردند و علیرغم اون تبلیغات منفی که دولت مرکزی همیشه از ما کرده که اینها یه عده راهزن هستن، یه عده غارتگر هستن، اینها نشون دادن که از یک فرهنگ خشونت گریز و یک تمدنی برخوردار هستن و برعکس اونهایی که در مرکز حاکم هستن با اون ادبیات سخیفی که در این دیالوگ به کار بردن جدا قابل تأسفه که میبینیم اینطور با فحاشی و حق حرمت اینها یک فرهنگ کهریزکی از خودشون نشون دادن که یادآور بازجویهای اوین و شکنجهگران اوین و کهریزکه و این باعث شد که اینها خواستشون این باشه که این سریال متوقف بشه و به خواسته اینها رسیدن و این یک پدیده جالبی بود در اپوزیسیون. آقای بختیار، قول میخوام شما به خواسته اپوزیسیون به اصطلاح یکم تذکر دادید که اینها قبلا اپوزیسیون ازشون میخواسته که بیان بیرون و اینها، ولی هیچ وقت نیومدن چون دنبال منافعشون اینا نبودن. الان اپوزیسیون ادعا میکنه که اینها به گفته رادیو تلویزیون‌های خارجی آمدن بیرون. شما نظرتون چیه؟ آیا این کار اپوزیسیون کار زشتیه که این کار رو انجام میده که اینها رو وابسته کنه به خارج، یا این حرکت خودجوش رو به قول معروف اینها میخوان مجانی سوار بر موج بشن؟ شما نظرتون چیه در رابطه با اینهایی که یا شما گفتید در هر زمانی به افراد لور و بختیار قشقایی ظلم شده، بعد یه نفر مثل آقای رضا پهلوی که سابقه آنچنانی پدر و پدر بزرگش دارن بیان امروز بخوان که به من و شما بگن که بذارید من بهتون بگم که بختیاری ها کیا بودن و چی هستن. نظرتون در این دو مورد چیه؟
ببینید اولا که این ایرانی ها در اینجا یک اپوزیسیون ندارن، باید گفت که اپوزیسیون های ایرانی. ما اپوزیسیون های مختلفی داریم و نمیتوان همه رو در کنار هم متحد کرد. شما نمیتوانید شکنجهگران ساواک رو در کنار شکنجه دیدگان ساواک بنشانید و بگویید که بیایید با هم متحد بشویم. پس در نتیجه ما اپوزیسیون های مختلفی داریم و به همین خاطر ما مشی مبارزاتی مختلفی خواهیم داشت. این سلطه طلبان حرف نوعی برای گفتن ندارند، چون در عمل در طول 60 سالی که اینها حکومت مرکزی در اختیارشون بود و در اون پول نفت در اختیار اینها بود، ما کردار اینا رو در عمل دیدیم و اینها نمره قبولی نگرفتن. به همین دلیل هم شما دیدید که سلطنت ساقط شد. اگر اینها یک مقدار مناعت طبع داشتن و می توانستن دیگران را هم سهیم بکنن، مشارکت سیاسی بدن به بقیه مردم، این بلا بر سر اینها نمی اومد. این از تنگ نظری اینها بود که همه را به گوشه و کنار راندند و تمام زبانها را غیر رسمی اعلام کردند و پوشش‌های ما را غیر رسمی اعلام کردند و هیچ گونه دیالوگی رو برنتافتند. خب ما تجربه اینها رو داریم. الان هم در خارج اینها حرف نوعی دیگه برای گفتن ندارن، فقط به صورت منفی به هر گونه حرکتی رو نفی میکنن و سعی میکنن که خودشون رو به حرکت‌های مختلف بچسبانند و این است که نگذاشتن در طول این 35 سال یک اپوزیسیون واقعی دموکراتی شکل بگیره که بتونه کار این رژیم رو یکسره بکنه. و ایرانی ها میترسن که اگر کار این یک رژیم رو یکسره کنند، ممکن است دوباره سلطه طلبان به دنبال بازگشت همون مناسبات تبعیض‌آمیز گذشته باشند و بخواهند که دوباره همون بساط رو برا کنند. به همین خاطر است که هیچ اقدام جدی نمی کنند. اگر سلطه طلبان اعلام بازنشستگی بکنند، اعلام بکنند که کنار رفتن، من قول میدم به شما که خیلی سریعا یک اپوزیسیون متحد و یک پارچه‌ای علیه این آخوندها فرم بگیره و اونها رو هم ثابت کنه. بله آقای بختیار، پس شما به یه نوعی باور دارید که اینها کمکی که نیستن هیچی، بلکه یک دستانداز و توقفی هستن در راه اپوزیسیون با جمهوری اسلامی. بله، اینها یک نیروی بازدارنده‌ای هستند که همونطوری هم که در زمانی هم که در ایران در حکومت بودن، اینها وجود خودشون رو در نفی وجود دیگران میبینند. این اصل دیکتاتوری استبداد مرکزیه که اینها هیچ گونه شخصیتی رو بر نمیتابند. هرگاه یک نفر سرش رو بخواد بلند کنه، اینها باید اونو از بین میبردن. در نتیجه افراد نوکرصفت، بله قربانگو، انقیاد پذیر در اطراف اینها زیاد شد تا جایی که همه با هم سقوط کردند و یک افراد لایق و شایسته رو اینها همه از خودشون رانده بودند، یا تبعید کرده بودند، یا زندان کرده بودند، یا کشته بودند و اون افرادی هم که دور خودشون جمع کرده بودند نتوانستند به روز تنگ اینها رو نگه دارند و همه با هم سقوط کردن و ما رو هم گرفتار این منجلاب کردن. حالا به جای اینکه عذرخواهی بکنن، تازه ما به اینها طلبکار هم شده ایم، بدهکار شده ایم.
بله. بله من ممنونم از شما بله. آقای بختیار، من ممنونم. بدون اینکه ما قرار قبلی داشته باشیم شما توی این ضرب الاجل قبول کردید و اینها آمدید. امیدوارم یه وقت دیگه بتونیم بیشتر با شما باشیم و احتمالاً بتونیم از طریق اسکایپ با شما صحبت کنیم. باز من در طی مصاحبهمون صفحه فیسبوک شما رو نشون دادم. من اشتباهی با وای نوشته بودم فامیل شما رو، تصحیحش کردم با آی. فرامرز بختیار روی فیسبوک خیلی فعال هستن، ایشون می نویسن، تماس می گیرن و امیدوارم باز هم شما رو داشته باشیم تا در این رابطه و درباره دیگر موضوعاتی که من و دیگران آگاه نیستیم و شما به دلیل اینکه از این ایل از این قوم هستید بیاین و برای ما توضیح بدید. اگر صحبتی دارید بفرمایید، اگر نه خداحافظی کنیم تا دیدار دیگر. من صحبت خاصی دیگری ندارم. ما در ضمن در کنگره ملیت‌های ایران فدرال هم با بقیه ملیت‌ها همه در کنار هم هستیم و در این رابطه فعال هستیم و این گفتمان حقوق ملیت‌ها الان این مهمترین گفتمان سیاسیه و این همون چیزی بود که اجازه نمیدادن این 35 سال خودشون نشون بده، ولی همانطوری که نمیشود خورشید را پشت ابرها پنهان کرد، این گفتمان سیاسی حقوق ملی مهمترین گفتمان سیاسی شده فعلا و ما در این جهت حرکت میکنیم و به امید خدا میتوانیم یک کارهای موثری انجام بدیم که ایرانیان رو آزاد بکنیم. از شما من تشکر میکنم، از کلیه بینندگانتون که وقتشون رو گرفتم. امیدوارم که بتونیم در آینده یک مقدار بیشتری از این ناگفته های تاریخ رو برای دوستان ما شرح و توضیح بدیم. من هم امیدوارم. سپاس از شما. مرسی، به امید دیدار شما. قربان شما. دوستان عزیز، با آقای فرامرز بختیار بودیم از آلمان که ایشون رو در فیسبوک میتونید پیدا کنید. سعی میکنم اون لینک های وبسایت یا جاهای دیگری هم که ایشون فعال هستن پیدا کنم و اونها رو هم در اختیار شما قرار بدم. و اما من جمعه هفته گذشته یعنی 2-3 روز پیش با 2 تا از دوستانی که قبلا در سازمان مجاهدین بودن صحبتی داشتم و از یکی از این دوستان سوال کردم راجع به کنوانسیونی که مجاهدین گذاشتن در پاریس و ایشون توضیح داد که این کنوانسیون رو هم کانونشن اینجا میگن، کانونسیون برگزاری مجالس بزرگ و اینها رو نمیدونم اینا رو هم ترجمه فارسی نکنیم بهتره، چون اینها چیزی هست که توی زبان ما نبوده. از اینجا اومد